درود میفرستم به همه شما عزیزان، به تویی که صدای منو داری میشنوی. برات آرزوی موفقیت میکنم. امیدوارم هر کجا، تو هر ساعت از شبانه روز، هر جغرافیایی که هستی، لبت خندون باشه، دلت شاد باشه. خیلی وقت پیش اعتقادی به شکرگزاری نداشتم، خیلی باش آشنا نبودم و فکر میکنم مثلا نیازی نیست. یعنی چی شکرگزاری؟ شکر خدا کردن چه نیازیه؟ و تصورم این بود که چون اون زمان شرایط باب میلم نبود و اینکه زندگی خوب و تعریفی که ازش داشتم با شرایط هم یکی نبود و نابسامان بودم، گفتم که خب اگر من بیام الان بابت همون چند تا چیزی هم که واقعا تو زندگیم خوب هست، مثل سلامتی، شکر بکنم، انگار دارم به کائنات این سیگنال رو میرسونم که من از این شرایط راضیم و دیگه کائنات نمیاد و وقت و انرژی صرف من نمیکنه که مثلا من زندگیم بهتر بشه. پس من با شکر نکردن این پیامو بهشون میدم و یه جورایی انگار مثلا دارم اعتصاب میکنم. خب خیلی کودکانه بود. امروز روز اینو فهمیدم، درکم اینه که شکر کردن دریچه ورود انرژی در زندگیه. اون چند دقیقه رو که اختصاص میدی به شکر کردن، به مراقبه کردن، به قدرت کائنات این اجازه رو میدی که توی زندگیت حضور داشته باشه و موجی از آرامش، امید، ثروت و سلامتی توی زندگیت سرازیر بشه. یه همچین شرایط خوبی رو برای همتون از خدا خواهانم. امیدوارم که بتونی تو هر شرایطی که هستی، تو هر اوضاعی که هستی، تو هر اتفاقی که برات رقم میخوره، اون زاویه‌ای که میتونه بهت قدرت شکر کردن رو بده پیدا کنی و از اون وجه زندگی بهش نگاه کنی. به خدا که همه اینایی که گفتم خودم انجامش نمیدم، نه اینکه مخالفش باشم، منظورم اینه که خود من هم باید این کار رو بیشتر انجام بدم. از خدا میخوام کمکمون کنه توی اون شرایط سخت بتونیم یک دلیل برای شکر کردن پیدا کنیم، نه به خاطر اینکه خدا محتاج شکرگزاری و سپاسگزاری ماه، برای اینکه ما اون لحظه به حضور و قدرت انرژی کائنات توی زندگیمون نیاز داریم و سپاسگزاری دریچه این منبع انرژیه. الهی آمین. بریم سراغ پیام امروز. چند ثانیه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که نیت کنی. خب اگر نیت کردی و آماده ای، ببینیم با هم پیام امروز رو. زاهد ظاهر پرست از حال ما آگاه نیست، در حق ما هرچه گوید جای هیچ اکراه نیست. در طریقت هرچه پیش سالک آید خیر اوست، در صراط مستقیم ای دل کسی گمراه نیست. تا چه بازی رخ نماید بیدقی خواهیم راند، عرصه شطرنج رندان را مجال شاه نیست. چیست این سقف بلند ساده بسیار نقش، زین معما هیچ دانا در جهان آگاه نیست. وین چه استغناسی یارب، وین چه قادر حکمت است، کین همه زخم نهان هست و مجال آه نیست. صاحب دیوان ما گویی نمیداند حساب، کاندر این طغرا نشان حسبة لله نیست.
هر که خواهد گو بیا و هر چه خواهد گو بگو. کبر و ناز و حاجب و دربان بدین درگاه نیست. بر در میخانه رفتن کار یک رنگان بود. خودفروشان را به کوی میفروشان راه نیست. هر چه هست از قامت ناساز بی اندام ماست، ورنه تشریف تو بر بالای کس کوتاه نیست. بنده پیر خراباتم که لطفش دایم است، ورنه لطف شیخ و زاهد گاه هست و گاه نیست. حافظ ار بر صدر ننشیند ز عالی مشربی است. عاشق دردی کش اندر بند مال و جاه نیست. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر این 11 بیتی از لسان و غیب حافظ شیرازی. زاهد ظاهر پرست از حال ما آگاه نیست. در حق ما هرچه گوید جای هیچ اکراه نیست. باید بدونیم که غزل 71 لسان و غیب در زمان شاه شجاع و توران شاه و زمانی که اختلافاتی بین حافظ و شیخ علی کلاه بر سر این موضوع که حافظ از دین خارج شده سروده شده. حافظ میگه در این که آدمای ریاکار پشت سر ما حرف میزنن و نسبت به ما آگاهی ندارن و قصد و تمایل اینو دارن که ما رو بد جلوه بدن که اصلا شکی نیست. و میگه من نمیتونم نسبت به این قضیه ناراحت باشم چون اصلا اون شناختی نسبت به من نداره و در واقع اون با بد گفتن نسبت به من داره کار طبیعی و کار خودشو داره انجام میده و من چرا باید ناراحت باشم؟ من برام زندگی خودمو میکنم. در طریقت هرچه پیش سالکایت خیر اوست، در صراط مستقیم ای دل کسی گمراه نیست. میگه توی سیر و سلوک که برای سالک داره پیش میاد توی این مسیر، هر چیزی که پیش بیاد خیرشه. چجوری ممکنه که توی مسیر درستی و راستی باشی و کسی گمراه بشه؟ تعبیری که داره اینه که میگه چطور ممکنه تو خدا رو نسبت بهش و نسبت به حضورش توی زندگیت باور داشته باشی، ایمان داشته باشی که بدترین تصمیمات و بدترین اتفاقاتی که با حضور خدا گرفته میشه برای تو از بهترین تصمیماتی که تو خودت برای خودت میگیری خیلی سنجیده تره. چطور ممکنه که حضورشو ایمان داشته باشی بعد اگر یک اتفاقی نابجا توی زندگیت رخ داد بگی که این شر بوده واسه من؟ میگه اصلا شری وجود نداره دیگه. اون موقع دیگه همه چیز خیره. مرگ عزیزان، دوری، جدایی، اون ما هستیم که اون مسئله رو بد میبینیم وگرنه هر چیزی با دید مثبت میتونه فقط و فقط خیر باشه. تا چه بازی رخ نماید بیدقی خواهیم راند. عرصه شطرنج رندان را مجال شاه نیست. بیدق منظور اون مهره پیاده، اون سربازه توی بازی شطرنجه. میگه یک مهره پیاده رو توی بازی شطرنج حرکت میدیم تا ببینیم اوضاع از چه قراره، چه اتفاقی میفته. میگه عرصه شطرنج رندان جولانگاه حرکت شاه یا بازی با شاه نیست. فعلا اصلا نوبت شاه نیست. مقصود اینه که این روزگار برای رندان آزادمنش این امکان نیست که با شاه بازی کنن و به دستگاه سلطنت بخوان تعرض کنن، حرفی بزنن و
از این جهت خسارتی و خدشه‌ای به عظمت شاه وارد بشه. فعلا با همین مهره های پیاده خورده بازی میکنیم تا ببینیم چی پیش میاد. در ادامه دیگه حجت رو تمام میکنه، میگه هر که خواهد گو بیا و هر که خواهد گو بگو، کبر و ناز و حاجب و دربان بدین درگاه نیست. میگه هر کسی که میخواد بیاد و هرچی هم میل داره بگه در این درگاه، یعنی آستان خداوندی، تکبر و ناز و عشوه و افاده و اینها اصلا وجود نداره چیزی. حالا با این توضیحاتی که دادیم بریم سراغ تعبیر و تفسیرش، ببینیم چی دستگیر امروزمون میشه، برای امروز من و تو چی داره. میگه رنج و مصیبتی سراغت اومده، تو شرایطی هستی که شاید واقعا راه حل خاصی وجود نداشته باشه. بعضی از مسائل هست توی زندگی و اتفاق میفته که با هیچ چیزی، حتی با پول هم حل نمیشه و فقط زمان میخواد، صبر میخواد. و اگر اون صبر با چاشنی امید همراه باشه، هم قابل تحمله، هم توی زندگی تحمل برانگیخته میشی نسبت به اون اتفاقات و تجربه ازش میگیری. پس چقدر خوبه که دلت با خدا باشه و دست از یک سری از افکاری که فکر میکنی میتونی اعمال نفوذ کنی و سعی در تغییر دادن شرایط داری بردار، جز اینکه خودت اذیت بشی اتفاق دیگه ای رخ نمیده. و در ادامه میگه که اینجور مواقع دنبال افراد ریاکار و متکبر نرو، گری از کارت که باز نمیشه هیچی، تازه مشکلم به مشکلاتت اضافه میشه. میگه اونایی که از حال درونی تو، شرایط افکار تو آگاه نیستن، ممکنه نسبت به تو حرفایی بزنن که نباید رو تأثیر بذاره، چون اصلا اونا آگاه نیستن نسبت به شرایط تو. راهی که انتخاب کردی صراط مستقیمه، پس ازش غافل نباش. اگر شکی تو این راه برات پیش اومده، از اشتباهات خود تو بوده، ارتباطی به مسیرت و هدفت نداره. و باز هم پیام در این انتها داره تأکید میکنه که فقط توکلت به خدا باشه و از خدا مدد بخواه، که هر وقت خودت میدونی واقعا از ته دلت دیگه موقعی که دیگه مستعسل بودی و دستت از همه جا کوتاه بوده، فقط خودش اومده و کمکت کرده، بهت مدد رسونده. باز هم بدون که شاید همین الان وقتشه که بری سراغ خودش و به این نکته توجه کن که عنصر صبر میتونه بهت کمک کنه. این بود پیام امروز. ممنونم که با من همراه بودی. امیدوارم الان که میخوام ازت خداحافظی کنم، فارغ از نیتی که داشتی، این پیام یک تلنگری بهت زده باشه برای یکم بهتر زندگی کردن. همیشه گفتم کامنت ها، پیام های شما و لایک های شما به من انرژی میده. خواهش میکنم که اینو از من دریغش نکنی. اگرم چنل رو تا حالا سابسکرایب نکردی، حتما چنل رو سابسکرایب کن و در ادامه ویدیوهای روزهای آینده با من همراه باش. من به صد خواهش و منت ز خدا خواستم که در این ساعت خیر مرغ آمین به سراغت آید و دعایی که بر لب داری به اجابت ببرد. پوینده باشی و پایدار.